They're still saying, Muslim Palestinians still seeing them say Allah is all-knowing. And know these people were blessed by Allah Himself. they'll hold faith is such an indomitable hope. They don't give up about this life, okay? The only thing these people fear is Allah. I have seen so many people picking up the Quran and reading it. Through, this entire thing with Palestine, so many more people are learning about Islam. So many more people are reading the Quran. You're gonna have a lot of people turning to Islam. I just got my first copy of the Quran. I got the Quran. I started reading the Quran. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بیننده‌های عزیز، وقتی اخیر جنگ‌های رسانه‌ای خیلی شکلی بزرگ گرفته است بین مسلمانان و غیر مسلمانان. با وجود که قابل قیاس نیست، یعنی رسانه‌های بزرگترین دنیا که میتونم گفت مونوپولی کردند و مغزشویی میکنند در عالم، مثلا خیلی زیاد هستند و اکثر شاید که سرچشمه اخبارات هم از اونها هست و خیلی خوان مسلمانان رو جلوه میدهند. مقصدشون فقط چی است؟ پیشروی اسلام و مسلمانان رو گرفتن است. لیکن الحمدلله که همین واقعه آخری که در غزه شده شده است، برعکس مردم غیر مسلمان رو، یعنی که به یک نمود همبستگی دعوت کرد، همبستگی انسانی. شایان تحسین است که مردم غرب که سالهای زیاد زیر تاثیر اون رسانه‌هایی که عقل اونها رو مونوپول کرده بودند، امروز مثلا در شبکه‌های اجتماعی بود و دیگر مردم معلومات رو می‌تونن که از دیگر سرچشمه‌ها نیز پیدا کنند. سبب شد که اونها درباره اسلام گفتگو کنند. ببینید چی مبارزه، چی جنگ علیه اسلام اعلام میکنند. الله تعالی باید برای مسلمان‌ها به فایده مسلمانان میگردد. درست است، ظاهرا شاید ما در ما وهم از واهمه از ترس از اینقدر بمب‌ها افتاد، از اینقدر واهمه هست، لیکن باز الله تعالی از اونجا برای ما نهالی از نهال‌های ایمان در دل این مردم غرب کاشته شده است. مثلا می‌بینیم که بسیاری از اونهایی که در یوتیوب یا که یوتیوبرها یا که تیک تاکرایی که حاضر هستند شروع کردن روی آوردن به محتوای قرآن، به قرائت قرآن و نه تنها این چیز بلکه ترغیب کردن دیگران به این چیز. مثلا می‌بینیم که همین گفتن که چه چیز به اهل غزه الهام میدهد که اونها اینقدر ظلم و ستم و بمب و موشک و همین رو تحمل کنن و از زمین خود بیرون نروند. گفتن دیدن که سرچشمه اون مصدر اون ایمان اونها به الله تعالی است و ایمان اونها به قرآن است. مثلا همچنین یک دیگر آمریکایی دیگر که در یوتیوب خیلی چی بود و هم مردم دعوت میکنند به قرآن خوندن و خودش هم میگه که من قرآن خوندم و از احکام اون خیلی تعجب آور شدم. میگه این دختر، یعنی که خطاب میکنه که ممکن است که درباره ایمان کمتر صحبت کنیم، میگه درباره دین کمتر صحبت کنیم. یعنی که من در حقیقت میگه یک چیزی رو دیدم که مردم میگه کودکاشونو کشته ایستادن، در دستش کودکش گرفتگی است، میگه که الحمدلله، شکر خدا. یعنی که این تعجب داره که چرا اینها با این قدر وزنی، با این قدر مصیبت باز خدای خود رو شکر میگن. یعنی که این چیز برای او تعجب آور است. برای این چیز مثل این دختری که به نام مادیسون اسلام رو پذیرفتن، چه که جدید اسلام میگه که میخوام که مسلمان شم و یگان آدمی هست که من چی کنه آدم این چیز در اسلام کنه دیدم که چه خیلی مسلمان شدن برای من آدم کنه. مثلا یعنی ببینید در حقیقت این چیزها همیشه الله تعالی همه خیلی میکنه که سنت الهی است که به فایده مسلمین میگردونه و مسلمانان باید که همیشه صبر رو پیشه کنن و سعی و تلاش برای نشر دین خود کنن. تو بعضی تحلیلگران گفتن که آیا همین استادگری و استواری اهل غزه میتواند که پیش راه اسلاموفوبیا در غرب رو گیرد؟ یعنی که تو به همین خلاصه نیز آمدن، چون که این تیک تاکرها یا اینکه یوتیوبرها برای افکار عامه خیلی تاثیر دارن و تاثیر خود رو رسانده استند و دیدی شدیم مثلا میتینگ هایی که میلیونی تقریبا در لندن شد، در فرانسه شد، در آلمان شد، در بوجدون که حکومت اونها این چیزا رو منع میکرد، لیکن مردم ناترسیده برآمدن و فکر خودشون و حمایت خودشون رو از انسانیت و آدمیگری اعلام کردن. So many more people are reading the Quran. You're gonna have a lot of people turning to Islam. I just got my first copy of the Quran. I got the Quran. I started reading the Quran. It's my day 2 and reading the Quran. The brave Palestine people
as they're losing everything. So much faith and peace while their families are being murdered. United States, we need a lot more empathy and understanding of Muslims and the Arab world. And just from reading the second surah, I'm like, I get it. I understand why there's such a steadfast faith to anyone that follows Islam. Being shown just how wrong we were about this faith and how rich, how deep, and just the language of it. Oh, how fluid and beautiful it is. We've been lied to, the Western. And I took my Shahada. I feel tremendous peace. We're still saying, Alhamdulillah. Muslim Palestinians still seeing them say Allah is all-knowing. I know these people were blessed by Allah himself. Yeah, hold faith is such an indomitable hope. They don't give up about this life, okay? The only thing these people fear is Allah. I have seen so many people picking up the Quran and reading it. Through, this entire thing with Palestine, so many more people are learning about Islam. So many more people are reading the Quran. You're gonna have a lot of people turning to Islam. I just bought my first copy of the Quran. I got the Quran. I started reading the Quran. It's my day 2 and reading the Quran. And seeing the brave Palestine people as they're losing everything. So much faith and peace while their families are being murdered. United States, we need a lot more empathy and understanding of Muslims and the Arab world. And just from reading the second surah, I'm like, I get it. I understand why there's such a steadfast faith to anyone that follows Islam. Being shown just how wrong we were about this faith and how rich, how deep, and just the language of it. Oh, how fluid and beautiful it is. We've been lied to, the Western. And I took my Shahada. I feel tremendous peace. And I'm going to be reading it forever.